روح عزیز آیا بھی یاد میں آوری چگون و زمانی خود را در پوشش گدشتهات پیچیدی کوئی که یک طلسم مقدس بود افسونگری که از خاکسترهای خاطر و حقاقی شده بود ان همچون حزی برایت رامل میکرد طوفانهای تنهایی را دور میکرد پناهگاهی در برابر ترسز عدم قطعیت بھی تو میداد زمزم هگرانه بھی تو میگفت اینجا در امان هستی بامن بمان بی جلو نرو دنیا خیلی وسیع و بیرهم است گذشته زمانی نگهبانت بود افسونگری دخته شدها استعارهای بکا اما مانند هر افسون دیگر ادرت خود را از دست داده است و اکنون تنها مانند سایهایی کی به نور در حال غروب چسبیده به تو چسبیده است طلسم من کدی شده است معجون کهنه شده است و آنچو زمانی تو را محافظت میکرد اکنون تو را مکید ساخته است روز زندگی برای سنگی که اسرار دارد که هنوز جاری است متوقف نمی شد قلب برای نفس دیروز نمی تپد پادهایل های که هر زمانی تک های شکسته تو را بھی پناهگاه می بردند اکنون تو را بھی آتش دگرگونی فرا می خوانند و بنابراین بھی تو می گویم چنگت را رها کن پوستا را رها کن بھی چیزی که قرار بود فقط پلی باشد نتسب معشوقها هیچ علاقهای بھی زنجیرهای خاطرات تو ندارد او در هر لحظه برهنو و خیر کنندو بھی تو می آید شراب تازهای اردو مکند بیوکفو از جام اپدیت می ریزد چرا از ظرفتر خوردو دیروز بنوشی وقتی چشمو اکنون در برابر تو میخواند چرا خاکستر آتش قدیمی را نگداری وقتی طلوع یک افق جدید را روشن مکند اما من از نزاکت ترستو آگاهم میدانم چگونه ہو روح میل زد وقتی باید از لباس هایی قدیمی آش بیرون باید گذشته ہو تنها درد نبود آن یک لالائی دری آشنا باغی که در آن نام گلها را موختی بود حتی اگر خارها دوستانت را بریدند تو کفس خود را دوست داشتی زیرا دیوارهای آن را با رنگهای خانه و رنگامیزی کرده بودی اما حتی یک کفس طلایی هم کفس است و پرندو وجود برای آواز خواندن در پشت میلها خلق نشته بود محبوب تو را از نور ستاره نساخت تا تو را زانو زده در برابر بتهی داستان خود ببینند گوش کن گذشته تو یک افسون بود بلا اما هر افسون در اولین لمس حقیقت از بین مرود افسون حقیقی عشق است و عشق در آنچو که بوده اسیر نمی شود عشق شعلهایی است که همیشه از نو روشن می شود تو دیروز را مبلد و بی تو بارها نفس مبخشد عشقی هایت مقدس بودند خنده هایت مقدس اما آنها به رودهایی تعلق دارند که بی دریا رسیدند تو نباید آنها را در شیشه نگوداری هم تو باید همچنان جاری بمانی همچنان خالی شوی همچنان در گسترول هرختو شوی آیا دیدهایی که چگونو یک مار باید پوست خود را بیاندازد نه بیهن دلیل که پوست بد بود بلکه بیهن دلیل که کامل شده بود اگر مار بھی پوست قدیمی از چنگ بزند در رشد خود خفا خواهد شد به همان صورت گذشته تو را محافظت کرد وقتی کوچک بودی وقتی که بیلهایت هنوز برای پراز بھی اندازو کافی قوی نبودند اما اکنون محبوب تو را بھی بلافرا میخواند و همان سحری که تو را محافظت میکرد تو را خفا خواهد کرد اگر از رها کردن آن خود داری کنی جهان نجو میکند سنگ پلهو خود را به مقصدت اشتباه نگیر جادو را با منبع اشتباه نگیر و ردهای دیروز خستو شدهاند هجاهایشان پوچ و نمادهایشان در حال کمرنگ شدن است جادویی که روزی تو را نجات داد تنها فانوسی بود که تو را در شب را می برد اما اکنون با مداد فرا رسیده
ونمتواني زير آفتاب بي فانوسي بتس بي إيرو عزيز محبوب خودتك نون محافظ توست نفس وورد تو وست أهو شو طلسم تو نگاهو أو سپر تو چرا بارا بائی دیروز رابی دوش کسی وقتی کے در نور پو شدھائی چرا بھی تلسم قدیمی آبت بچ سبی وقتی کے قلبت خود معبد خداست نہو بھی ہانوان یک واد بلکہ بھی ہانوان یک دوست باتو سخن میگویم نہو بھی ہانوان یک معلم بلکہ مانند شالہائی سخنانم رانو بھی صورت جوہر بلکہ بھی صورت گرمائی قلب خود حسکن ابا یاد آور چیزی کہ قبلن میدانی ہر دربان قلبی کے حمل میکنی دعوتی برائے تسلیم شدن است ہر نفسی دعوتی است بھی سوزاندن تمہار قدیمی و نوشتن کتابی جدید با جوہر حضور وقتی بھی گدشتہ حمید سے بھی در برابر پتسنگی خم میش ہوئی وہ وقتی رہا میکنی در آغوش محبوب زندہ میں آفتی از افتادن نترس او زمین و آسمان است اور ریشہ پنہان وہ گل شکوفاست تو چیزی را کی اہمیت دارد اس دوست نے داد ہایا تنہز تو خواستو شدہ کے اوہام رابا حقیقت جائگ زین کنی سایہ رابا آفتاب و خاکستر رابا شعلہ گدشتہ ہو تلسم تو بود آری اما عاشق موجز ہو تو است گدشتہ ہو تو راہ مچون کائی کی در طوفان حمل کرد اما اکنون آبہا آرام شدہاند و ساحل منتظر قدوم توست آیا در کائک خواہی ماند تختہائی آن رانی کاشی کردہ و تنابہائی شرا تعمیر میکنی در حالی کہ محبوب اس ساحل نامت رامی خوند یا ایزان بیرون خواہی پرید خیس و لرزان ولی درخشان از آزادی انتخاب پیش روئی توست ربادت کردن چیزی کہ بھی پایان رسیدہ یا تعظیم در برابر اکنون بھی پایان بہتو میگویم محبوب اکنون خالصترین معبد خداست گدشتہ ہو تنہا غبار رد بہاستم آئندہ ہو تنہا مہ درف کستہ حال بوس ہائی ابدی ست شراب رقص موسیقی کے بات میشود روخت بھی یاد آورد کہ ہرگز شکستن نبودہ برائی تلسمی کے مردو غصو نخور تلسم ہا صرفن سائی ہائی اس جادوگری واقع رائند کے ہمان عاشق است برائے تعویدی کا دردستت شکست نفسی نزن ہرگز سنگی کے تو را نجات داد نبود بلکہ نوریز خدا بود کے اس درونش درخشید آن نور ہنوز انجاست روشنتر خالصتر نزدیکتر از نفس خودت ای روح محبوب به آتش ایمان داشته باش به پوست که نهات که پارا میشود ایمان داشته باش به سکوتی که پس از پایان ہر سرودی میں آئید ایمان داشته ہے باش زیرا در ان سکوت استکے محبوب آواز میں خواند در آن برہنگی استکے لباس واقع آیات را خواہی یافت تو تہی نخواہی ماندم از اندازو فراونتر خواہی شد گدشتہ ہے بھی پایان رسیدہ آری اما عاشق پایانی ندارد وہ تو ظرف برگزیدہ عاشق ہستی پس بگدار جادو ناپدید شود بگدار خاکسترها پراکنده شوند بگدار اود تو راز پلہی کہ حبور کردہی فراتر ببرد معشوق در انتظار است بادستان باز زمزم حکنان نزدیک تربیہ مچند ہراس نداشته ہو باش من تنہا تلسم تو ہستم تنہا پناہ گاہت تنہا خانہات ای معشوق بلبل آواز دیروز رابی سپید ہدم امروز نمی برد ازنو میں خواند کویا کہ ہرگز گلورا باز نہ کردو است کویا باغتا این لحظو ہرگز نغمہائی نشنیدہ بود ازن پرندہ بیاموز کے نوح در افس خاطرات بلکہ در جام سریز کنون زندگی میکند چراتو ایروش درخشان برتکرار افسون ادیمی اسرار میورزی وقتی معشوق در ہر نفس بھی تو آئی ہائنو میں اموزد گدشتہ حفظونگر بود بلا کردم بندی کا بمہرہا یاد وہ بکا بھی نخ کشیدہ شدہ بود و تو آن راب احترام پر سنہات آویختہ بودی اما نگاہو کن چگونہو مہرہا
ترک میخورند و پراکنده میشند بر زمین میخلتند نخ فرسوده و شده طلسم از بین رفته زیرا وظیفه‌اش را انجام داده است. تعویض دیروز هرگز منبع حفاظت نبود بلکه تنها نکاسی از دست ابدی بود که در طوفانها تو را نگه داشت. آیات و بران این ریکاس سوگواری میکنی وقتی خورشید پیش روی توست. از خانو ادیمیات بیرون بیا محبوب دیوارهایش کوی بودند اما اکنون در حال فروپاشند. بادهای به نهایت آمدهاند تا سقف را بلند کنند گرد و خاک را پراکنده کنند افلاهای درهای را بشکنند که هرگز قرار نبود ماندگار باشند. برای خانهای که حزب مرود گری نکن زیرا اکنون تمام آسمان منزل توست و هر افق پنجرهای برای توست. محبوب هرگز نمی خواست که کوچک بمانی او تو را در خاطر های پیچیده زمانی که بتوانی سرود مستقیم و را بشنوی وقتی با اشتیاق بھی گذشته و نگاه میکنی شبیه پروان های میشوی که بی دور خاکستر میچرخد. وقتی با ترس بھی آینده نگاه میکنی بی مسافری تبدیل میشوی که هرگز پای بھی جاده نمیگدارد. اما وقتی با اعتماد بھی لحظو کنون نگاه میکنی خود آتش میشوی محسوزی روشن میکنی همه اوهام را مبلی از سوختن نترسف تنها آنچه اشتباه است میسوزد. آنچو حقیقی است به حسیله شعله لمس نمیشود گذشته پچ پچ میکند مرا به یاد بیاور من دوست تو بودم من تو را محفوظ نگه داشتم و بله چنین بود. اما هر دوستی اگر واقعی باشد باید روزی تو را بی دوستان دوستی بزرگتر بسپارد. گذشته تنها مادری بود برای زایمان روشتو که تو را بی آغوش وسیع خدا رساند. بی مادری که تو را بی آغوش محبوب گذشته نتسب ای روح دوست داشتنی جهان در دایرها حرکت میکند نه در زنجیرها. ما کاهش می یابد تا دوباری کامل شود رزم یافت تا رز دیگر شکوفا شود. رودخانه هو خالی میشد تا دوباره پرگردد خود را بی چیزی که قبلا کامل شده است زنجیر نکن. بگذار چرخو تو را ببرد بگدار چرخ بچرخد اطمینان داشته باش که هر پایانی تنها آغازی دیگر است که در چینهای ابدت پنهان شده است. بی شعل و شمع فکر کن سوسو میزند سبز خاموش میشود و تو میگوی نور من رفته است اما نور هرگز موم یا فتیله نبود بلکه آتش بود و آتش ابدی است. یک شمع میمرد تا شمع دیگری روشن شد و در حقیقت آتش هرگز غایب نبوده است. شعله و گذشته تو سوخت تا بتوانی گامه نخستین خود را ببینی. اکنون چراغ بزرگتری دادی شده است چراغی که تو را بی هم قلب خدا راهنمایی خواهد کرد. زخمهای خود را با زنجیرها اشتباه نکن. آنها زنجیر نیستند نقشه هستند. آنها به تو نشان میدهند که کجا رفته های تو را به یاد درهای می اندازند که عبور کرده های طوفان هایی که زنده و مانده های. اما آنها کفس نیستند زندان نیستند. زخم کفس نیست بلکه دری است که بی همک هم دردی باز می شود. درار عبادت نکنو از آن بقدر هر خاطرهایی که نگامی داری مانند. یک روز خشک است که بین صفحات قلبت فشرده شده است. زیبا بله هنوز معطر اما دیگر زنده هونی است. معشوق بی تو رستازهای راه میدهد گلبرگهایش با شبنم لرزان عطرش را صبح را میرساند. آیا این هدی زنده را بی خاطر آنچو قبلا بی خاکستر تبدیل شده و استرد خواهی کرد. روح عزیز تسلیم شدن بی معنی باخت نیست این کشف است. وقتی دوستان را باز کنی و افسون گذشته را رها کنی خواهی دید که دوستان خالی نستند بلکه هی آمدهاند اقیانوس ها را دریافت کنند. افسون قدیمی جز پوسته های نبودو مروارید همیشه درون تو پنهان بود. طلسم از بین رفته اما تو خود تحرم شده های نمی بینی
تو دیگر کسی نیستی کے بھی یہ محافظت نیاز داشت. تو محافظت ہستی تو دیگر کود کی نیستی کہ در پشت ردائی کسی ملرزید. تو خود ردا پر از نوری بافتح شده از تارهای عاشق محبوب. راب رو بحسان کسی که این را مداند، سخن بگو بحسان کسی که زبانش با آتش روشن است. عاشق برز بحسان کسی که نفسش داست، محبوب است و میخواهد شجاع باشی. بناشناختها قدم بگداری انگار که باغ خوردت است و آیا چنین نیست که هان با شوق تو کاشته شد، با عشقهای تو آبیاری شد، با خندهای تو بوسیده شد. ستاره ها بیگانه هو نیستند آنان خوی شوند تو هستند. بعدها دشمن نیستند آنان پیمبران هستند. زمین در تبرید نیست و مادر توست. پس کدش تو چها چیزی متواند بی تو بدهد که جهان زنده در رگایت نمرزد. بهی تو میگویم جادویی که زمانی در افسونها در مراسم در خاطرات میگستی اکنون درون تو محسوست. تو افسون هستی، تو وردی، تو شحل های هستی که هیچ تاریکی نمیتواند خاموشش کند. وقتی با اندانای گام برمیداری دیوارهای درز در برابر تو فرو میریزند و دروازی های ابدیت باز میشند. رها کن معشوقه، رها کن که دسته رویایی بود که بی پایان رسیده، آهنگی که آخرین نغمه هاش محو شده است. وقتی ارکستر وجود دوباره نغمه حسران میشود بی پاک چنگ نزن برکس حتی اگر پهایت بلزند آواز بخوان حتی اگر صدایت بگرد اعتماد کن حتی اگر قلبت بلرزد. زیرا در لرز شهایت در شخص حیات در لرز شهایت معشوق عمیق‌تر وارد میشود و با خود هر خلای را پر میکند. می پرسی اما بدون گذشته هم چه هستم؟ تو همو چیز هستی. تو اقیانوسی هستی که تمام رودخانه را در خود جای مدهد. تو آسمانی هستی که همه عبرها را میبترد. تو نفس خداوندی که بی شکل درآمدو است. تو کس هو نستی کس هگو هستی. تو افسون نیستی منبع جادو هستی. تو زخم نیستی شفا دهنده هستی که درون زخم پنهان شده است. پس به هردای دیروز چنگ نزن. تو کی را برگردن نداشته باش که سنگهش سرد شدهاند. خود را از تمام چیزهایی که منقدی شدهاند برهنه کن و بگدار معشوقه تو را در درخشش خویش پوشاند. برهنه زباترین هستی، خالی پرترین هستی، خاموش رساترین هستی، شکسته کاملترین هستی. ای روح عزیز اکنون بیا پیش قدم شو. بگدار گذشت و درمو حل شد. بگدار روزنو پیشانیات را ببوسد. بگدار نفس معشوق ریحت را پرکند و بیاد داشته باش عشق تنها طلسمی است که هرگز نمیمرد، تنها هرزی که نمیشکند، تنها گذشته هایی که همیشه حال و آینده است جاویدان. عزیز باغی که پشت سرگذشتی در فصل خود زیبا بود. گلرزها پر از شکوفه بودند، درختچوها از میوه سنگین بودند، چشمها نام تو را در شب زمزمه میکردند. اما میبینی چگونه گلبرگه افتادند، چگونه آب آرام گرفته، چگونه خود زمین نجو میکند که آوازش بی پایان رسیده است. بی این باغ چسبیدن اکنون چون زانو زدن در برابر معبدی است که خدایش قبلا رفته است. معشوق در جایی که زمان درهای خود را بسته است ساکن نمیماند و در باغ جدید در انتظار توست. درس در همان نزدیکی جایی که ہے گلرزهایی که هنوز ندید ہے برای آمدن شکوف و دادهاند. گذشته تو را افسون کرد. البته در حجابه های ابریشم پیچید و زمزم های وعده های امنیتی داد. ریتم بکارابی تو داد مانند تبل دور دستی که راهنمایی مسافران گم شده است. اما آنچو زمانی ریتم مقدس بود بی سر و صدا تبدیل مشود وقتی که از پیشرفت امتناع میکنی. موسیقی دیروز نمیتواند
تو راز را قسم روزی بور دهد هر نود باید تازو نواختو شد هر ضربو تبل دوبارو در دستان موسیقی دان ابدی زادو شد از گسسته شد نفسون نترسید شکستن تلسم در دستان شما نفرینی نست بلکه آزادی است جادو از هم میپاشد تا شما سرانجام توانایی شنیدن تلسم حقیقی را بیابید آواز عشق که نیازی به نماد افسون و مراسم ندارد تلسم حقیقی به هر دربان البدرون شما دمیده میشد تنها باید چشمان خود را ببندید و گوش دهید ایرو عزیز مای بنم چگونه گذشته را هماند کود کی زخمی در آهوش میکشید آن را نوازش میکنید آرامش میدهید و با عشقهایتان تقدیهاش میکنید اما کودک بزرگ شده و گهواره بی تابوتی تبدیل گشته است همراه آن خود را دفن نکنید در قبر آن چو پایان یافته دراز نکشید زندگی شما را فرا خواند معشوق دستش را بهی سوی شما دراز کرده است نه برای کشیدن شما به عقب بلکه برای کشاندن شما به سپید هدم بی پایان او شما مپرسید اما اگر رها کنم چه کسی خواهم بود شما همان خواهید بود که پیش زنداختن افسون بودید همان کسی که برهنه در باغ روح میرکسید پیش از آنکه زنجیرهای حافظ و مچپای شما را ببندد شما همان کسی خواهید بود که به هیچ زمان نام و داستانی تعلق نداشت تنها بی خود عاشق چه آزادی بزرگتری میتواند باشد جز این که به یاد آورید شما صفحات نستید بلکه آتشی هستید که از آنها میگذرد اشتباه نکنید درد رها کردن را با پوچی این پوچی نیست بلکه پاکسازی است در جاروی است که قلب شما را جارو میکند تا محبوب وارد شد در جزر و مدی است که ساحل شما را مشوید تا صدفهای جدید گنجهای جدیدی پیدا شد در برابر درد مقاومت نکنید در برابرش تعظیم کنید آن را ببوسید این عاشق در لباس مبدل است که شما را برای ضیافت بزرگتری آماده میکند روح عزیز بی در خطان نگاه کن هر پاییز تسلیم میشوند هر زمستان بی برگ استادهند و با این حال برای برگهای رختشان گری نمیکنند به دوستهای نادیدنی به هر اعتماد دارند به این اعتماد دارند که زندگی دوباره نمی شد که شاخه دوباره شکوفه میدهند که هیچ پایانی نهایی نیست چرا مانند درختان اعتماد نمیکنی چرا به برگ خشکیده چنگ میزنی در حالی که شرح در حال حاضر درون تو بلا میرود و آماده شکوفایی به سبزی است جهان زندانی حافظ و نیست رودخانه حیز شدن است هر اطرهای بی قطر دیگر می پیوندد هر موجی زایندهی موج جدیدی است چنگ زدن بی یک قطرو و گفتن این تمام چیزی است که دارم انکاری کیانوس است تو قطرو نیستی تو کیانوسی هستی که خودش را به یاد می آورد تو افسون نیستی تو نفس جادوگری رها کن عزیز حتی فکر رها کردن رها کن زیرا رها کردن واقعی تلاش نیست تسلیم است فروفتادن بی آغوش محبوب است و دانستن اینکه تو شکسته نخواهی شد تلسم از میان رفته تلسم شکسته شده گذشته حل شده اما تو زنده تر از همیشه هستی درخشانتر ابدیتر ببین که معشوق تو راریان میکند نو برایان که صراف کنده شوی بلکه تا جامهی راستی انت را آشکار سازد او تلسمات را نمیگرد تا بیپنا بمانی بلکه تا تو را با نور خود بپوشند دوستانت را خالی نمیکند تا فقیر شوی بلکه تا با گنجهایی پرکند که هیچ دزدی قادر بی دزدیدن آنها نیست هر فقدانی که برایش سوگواری میکنی تنها نکابی از یک دستاورد بزرگتر است هر پایانی بدری برای آغاز ابدی است ای جان عزیز به تو میگویم خود معشوق تلسم افسون و تعویض تو است او کلمه مقدسی است که
درخون نوشتو شدة مهر پنهانی كبر البت حق شدست هج گذشته های نمیتواند استو محافظت کند هج خاطر های نمیتواند سپرت باشد هج افسون و تعویدی نمیتواند پایدار بماند اما او تا ابد است او حجاب و بی حجابی زخم و مرهم سوال و پاسخ است چرا بھی سایه چنگ زنی وقتی خورشید حق دولت دوست بیا ردای کهنهات را در آتش بنداز پابرهین هو بهی سپید هدم پا بگدار از جامی بنوش که همیشو پر همیشو مملو همیشو نوست بگدار معشوق گرد دیروز راز لبت بزداید بگدار لبهایت را با شراب نکاشی کند بگدار نامت ران هو بر سنگهای خاطره بلکه در آسمان ابدیت حق کند گذشته هو تلسمی بود که تو رازنده نگه میداشت اما تو برای بقازاده نشدی تو برای سوختن برای درخشیدن برای حل شدن در دریای عاشق و کامل شدن زاده شدی بقا زبان ترس است زندگی کردن زبان عاشق است و عاشق اکنون تو را فرا خواند نه هو دیروز نه هو فردا اکنون پس نفس بخش عزیزم نفس بخش و احساس کن که سنگینی افسون قدیمی اشانها حیت برداشته میشود نفس بخش و بدان که آزاد هستی نفس بخش و بشنو که معشوق زمزمه هی مکند من در گذشته هی بتو بودم اکنون بتو هستم و در زمانی که اهتمام افسونها ناپدید شوند نیز بتو خواهم بود بهی من اعتماد کن نزدیک تر بیا رها کن ای روح عزیز وقتی آینه میشکند تو برای تکهشگری میکنی تو شیشه های شخص را میبینی و میگویی چهره هم ناپدید شد انعکاسم از دست رفت اما چهره هرگز در آینه هو نبود چهره همیشه همال تو بود در باغ مخفی وجود جا گرفته بود گذشته هو آینه های بود مفید بله اما شکننده آن بی تو کتا های شکلها سایها اشاراتی نشان میداد وقتی شخص است فقط میخواست بی تو یاد آوری کنده که تصویر واقعی در سطح نیست بلکه در نگاه معشوق است چک در طول خواهد کشید که ہے برای افسون شخص تهو آزاداری کنی چک در طول میکشد که ہے خردها هی شیشه را جلا دهی افسون مورد اعتمادت باز شده ہے چون تو آماده های بدون افسون ها زندگی کنی تو آماده های به سوی میدان باز عاشق به هیچ محافظتی جز خود عاشق عدم بگداری نمی بینی تلسم هرگز عدرت واقعی نبود ان رحمتی بود اس سوی معشوق که در نمادها پنهان شده بود تا قلب لرزان تحمل کند حالا او بپرده می آید آریان سوزان نورانی وستو مپسد آیا حالا بهی من اعتماد خواهی کرد عزیزم شپره هول شاله میچه خود زیرا میداند که حسر نوشتش سوختن است شپره هو بی آتش های که نه نمیچز بد او بی دنبال شاله زنده آتش تازه نوری که توهمات را مصرف میکند است تو نیز شپره های اگر چو تلاش کرده های سنگ باشی تو برای سوختن در آتش معشوق آفریده شده های از آن نترس تو نها نادرستی از بین میرود آن چو در تو حقیقی است تا ابد در شعله ها میرقصد رها کن رها کن رها کن این سرودی است که در خون تو نوشته شده است رودخانه هو آبش را احتکار نمی کند گل رزبی گل برگهایش نمی سبد خورشید نورش را خیر هو نمی کند چرا تو روح در خشان بیست خوان ها دیروز خود را مپیچی بگدار رها شوند آنها را مانند دانها پراکنده هو کن و ببین چگونه هو معشوق حتی از خاکستر کلمی آفرند من ترس تو را مشناسم لرزش قلبی را مشناسم که میگوید اگر رها کنم هیچ نخواهم بود اما ای عزیز هیچ مقدس است هیچ زهدان هر چیز است وقتی که هیچ هستی معشوق تو را هم
چیز میں سازد وقتی کے خالی ہستی او تو راز شرابش پر مکند وقتی کے ساکت ہستی او اس طریق تو آواز میں خواند وقتی کے آرام ہستی او در مغز استخوانت میں رقصد از ہائچ نٹرس ان درواز ہائی بحسوی بنہایت است تو زندانی خاطر ہو نیستی تو اکیانو سی ہستی کے بھی شکل قطرہ ہائے پنہان شدہ تو ابدیت ہستی کہنے کا اب زمان رابر چہری دارد تو نفس محبوبی ہستی کا وانمود مکن جداست حتی اکنون کے برائی چیزی کے رفتہ غصوں میں خوری در باغی استادہائی کے ہموار انجا بودہ نگاہ کن آیا میتوانی سوسنہائی را کہ دور پایت مشکفند بے بینی آیا میتوانی صدائی بادرا کہ نامت را زمزم ہوں میں کند بشنوی آیا میتوانی آتشی را کہ درون سنہات برمی خیزد ہسکنی نہ ہو برائے آزردن تو بلکہ برائے بیدار کردن تو کہ دشتو سائحات بود زمانی وفادار اما سائحہ ابدی نستند کش میں آئند کوچک میشند وہ زمانی کا خورشید بھی اوج خود مرسد نابدید میشند بے سایہ ہے عبادت مکن خورشید را عبادت کن نوری را عبادت کن کہ ہمیں سایہ رابی رقص در میں آورد کہ دشتہ ہو بہت بر تو بود چون خورشید را بردوش داشتی اما کنون محبوب تو را برمی گردان تا مستقیمن با اور روبرو شوی تا سایہ دیگر تو را گمراہ نکنند دلسم شکستہ ہوست افسون فرشتہ ہوست جادو از بین رفتہ ہوست وہ چہ باقی میں ماند تنہا عاشق تنہا آگوشائی محبوب تنہا اکنون بین حیت بکرانی ہمچون آسمان عمیق ہمچون اکیانوس صمیمی ہمچون نفس تو آیا ان کافی نیست آیا ان بیشز کافی نیست یرو عزیز لحظہ ہے کہ مشت خود را باز میکنی در خواہی یافت کہ ہرگز گدشتو را در دست نداشتی ان گدشتے بود کہتو را در دست داشت مچ دستت را چنان محکم گرفتے بود کہ مانند کوت کی ہر آسان بھی نظر میں رسید وہ بھی مہد این کا شلکنی بھی مہد این کا رہاکنی کودک بھی نور تبدیل میشود ترس بھی آواز و خاطر ہو بھی برکت گدشتہ ہوں ناپدید نمی شدم بھی حکمت حل می شد بھی عطر در ہوا تبدیل میں شد بوئی کے باقی میں ماند اما مکید نمی کند میں پرسی بدون گدشتہ ہام بھی کجا خواہم رفت ومن میں گویم تو بھی آغوش کسی خواہی رفت کہ نو گدشتہ دارد و نو آئندے تو بھی آرامشی خواہی رفت کے آغاز و پایان دران کیست تو بھی آچی خواہی رفت کہ ہرگز نامی میرد بھی شرابی کے ہرگز تمام نامی شود بھی رقصی کے ہرگز متوقف نامی شود تو بھی خانہ خواہی رفت تلسم کفسی بود محبوب آسمان است کہ دام را انتخاب خواہی کرد کفس ممکن استام و آشنا بھی نظر برسد و با خاطراتی رنگامیزی شدہ باشد اما کوچک است آسمان با وسرت شما را میترسند اما این طبیعت واقعی شماست شما پرندہائی در کفس نستیدف بلکہ خود آسمان ہستید و محبوب اس شما نمی خواہد کہ دران پرواز کنید اور اس شما می خواہد کہ بھی یاد بھی آورید کہ شما خود آن ہستید محبوب تو در استانوں میں لذی یک پا در دی روز و یک پا در ابدیت داری تردید نکن بی طور کامل بھی درون نور آدم بگدار بہی طور کامل بہی درون عاشق قدم بگدار بی طور کامل بھی درون حقیقتی قدم بگدار کے تو ہرگز نباید چنگ بزنی ہرگز نباید بترسی ہرگز برائی بکا نبودی تو برائی حل شدن گستر شیافتن و ناپدید شدن در دریائے خدا و کشف دوبارو خود بھی عنوان خود دریا بھی دنیا آمد ہائی بگدار جاذبہ فروریزد بگدار افسون بمیرد بگدار تلسم بشکند در برابر قطعات خمشو و نجوکن شکر گزارم و سبز چہرہات رابی سوی فک برگردان محبوب منتظر است شراب منتظر استا
باغ منتظر است و تو ای محبوب تو زبل آنجا هستی زیرا زانچه جستجو میکنی جدا نیستی اکنون بشنو گذشته افسون بود بله اما اکنون معجزو است گذشته تو را محافظت کرد اما اکنون تو را متحول میکند گذشته بهی تو پناه داد اما اکنون تو را به نهایت میکند جسد دیروز رابی مهمانی امروز نبر دست خالی بیا پابرهنه ہو بیا برهنه ہو بیا حقیقت بیا محبوب جادوی تو را نمی خواهد او روح تو را می خواهد وقتی بالاخر ہو رہا کنی وقتی آخرین زنجیر بفتد وقتی آخرین پاک محوا شود کشف خواهی کرد که هرگز گذشته راه حمل نمی کردی محبوب تو راه حمل می کرد هر قدم هر نفس هر عشق هر خنده و او همچنان تو را حمل خواهد کرد نه بی گذشته نه بی آینده بلکه بی اکنون ابدی جایی که هیچ افسون نیست جز عاشق هیچ جاذبه نیست جز نگاه او هیچ طلسمی نیست جز شعله آغوش او پس رها کن محبوب بارها و بارها رها کنتا زمانی کے رہا کردن تنہا چیزی باشد کہ میدانی چرا کے رہا کردن یعنی دوست داشتن وہ دوست داشتن یعنی زندگی کردن وہ زندگی کردن یعنی یکی شدن با محبوب تا ہمیشہ وہ برائے ہمیشہ محبوب وقتی زیر پہایت کشش عجیب جادہ را احساس میکنی نگو گم شدہائی خودت را سرگردان نخوان وقتی پہایت زبانی جدید استعلق یافتن میں آموزند روحی کے در طلوعائی ناشنا میں لرزاند کشتیائی بدون لنگرگاہ نیست ان کتب نمائی است کہ آماد و میشود ابزاری ظریف کے روزی نشانگر آنہو بھی نقشہ بلکہ بھی خود وعدو خواہد بود پشنو مرا تو غم نستی فروخت بھی مکانی وعدو دادو شدہ ہدایت میشود و ہر قدم دردناکی نزدیک تر شدن بھی خان ہائی است کہ قدیمی تر از خاطروست بی داستان دانو بی اندیش در خاک دفنست تاریک سرد و در وحشت با این باور کے زمین برائے ہمیشو ان را بلائد است اما در ہمان سکوت رازی در کار است دانو خورشید را بھی یاد میں آورد صدای باران را بھی خاطر دارد با لرزیدن بہی سوی چیزی کہ نمی بند دست مرسد و در تسلیم شدنش بہی درختی تبدیل میشود کہ ہمی ترسید ہرگز نباشد تو ہمین طور لحظات دفن شدہ پایان نیستند بلکہ جائی هستند کہ آغاز بعدی دران بافته میشود دفن را با مرگ اشتباه نگیر محبوب تو را در گورهای سکوت میکارتا شاید در رستاخیز ریشه بدوانی وقتی کاروان اس صحران عبور میکند بعد از مسافران بیشن بی پایان نگاه میکنند و آن را مجازات یا اشتباه میدانند اما کاروان اس تجارت تنہائی آگاہ استم میداند کہ شنہائی طولانی وہ گرسن ہو بھی مسافر صبر میں آموزند ہمانطور کے خورشید بھی شاہین یاد میدہد اس دورترین فاصل ہو کو چکترین در خشش راب بند گما رہی شمع ایک معلم است اطمینان درہم ریختہ راز بن میبرتا ودوح واقعیتری شکوفہ گردد مکان وعدہ دادہ شدہ در جائی کہ زمین نرمی و رہتی باشد شکوفہ نمشود بلکہ در جائی باز مشود کہ زائر صبر و استقامت آموختہ باشد جائی کہ ہے الب بھی اندازہ کافی متخلخل شدہ تا آسمان را دریافت کند از انحرافات نہ ترسید زیرا آنہا کچھ ہے مخفی محبوب ہستند کے در آنہا روح جہت واقعی خود را میں آموزد فکر مکنید جاد ہے مستقیم مہربان ہستند و انحرافات بیرہم اما جاد ہے مستقیم اغلب فقط بہی لبھی آنچ بودید منتہی میشود انحراف شما رابی آستان ہو آنچ قرارست بشوید میرسند اکرود خان ہو در خط مستقیم حرکت نمیکند of می پچد بھی سنگ می ماند و بارها بھی خود باز می گردد مسیر شما ممکن است پیچ بخورد و شما را شگفت زدو کند اما این
رودخانه عاشق است که شما را بی سوی دریای وعد و هدایت مکند بی سکوت بنفکارت گوش کن آنجا معشوق مانند بعد در میان نیزارها نجو مکند میگوید بیا نه با دستورات بلکه با دعوت نه با نقشوها بلکه با مهربانی تو در حال یادگیری راهین و برای شنیدن هستی نو بی صدای بلند دهن بلکه بی آهنگ نرم قلب ہنگامی کے صدا را بی جائے رہنمائی می پنداری غم میں شویف زمانی کے ہے یاد می گری بھی سکوت مقدس گوش بسپاری رہنمائی میں شوی مکان مورود تنہا بھی قدم ہائی آرام و نفس صادقانے ہی پاسخ مید حد بی صداقتی کے حتی وقتی در بست ہست ہمچنان میں کبد اس تاریکی خود شرمند ہو نباش شب نبود نورنست بلکہ زہدان ستارگانست وقتی آسمان سیاہ میں شود ستارگان پنہان نیستند آنها دارن برائی اعتراف خود آمادی ہی میں شوند در تاریکی معشوق مجموعہ ہائی اس صوف فلکی را مخصوص تو میں چید الگوہائی کے ہدایت کر سرگردانی ہائی بادی تو خواہن بود اگر گم شدہ بھی نظر میرسی بھی ان دلیل استکہ بھی تو آموزش دادا میں شود چگون ہو بدون فانوس ہائی کا دبراہ یا بھی کنی کتبن مائی روح تو در حال بہبود مغناطیس خود است با دلی شکیبہ منتظر بمان و احساس میکنی کے سوزن ثابت می شود مکان موعود برای قدم ہائی آجولانو فائد ہائی ندار دم ان مکان تنہا کسی را مشناست کہ یاد گرفت ہو در شب مطمئن باشد محبوب بہ چپانی فکر کن کہ بہ خاطر شرمندگی گوس فندہ گمشتہ را تعقیب نمی کند بلکہ بصبر راہ می رود و نامش را صدان میزند تا زمانی کا گوس فند صدائی را کے روزی بہ آن اعتماد داشت بہ یاد بیاورد محبوب ہمان چوپان است او بھی سرزنش سرگردانیات نمی پردازدم بلکہ بھی آرامی تو را صدان میزن تا خاطر خانہ ہو بھی یاد آئید تو در نظر او غم نشد ہے بلکہ یاد میں گری بھی صدائی گوش کنی کس ہر ترسی نم ترست روح تو ہدایت می شود نہ رہا حتی اشتباہات نیز گام ہائی ہستند کہ دست و برائی آموزش بازگشت نہادست بھی ظاہری فکر کن کبا یک فانوس از میان شہرہائی بسیاری میگ درد در ہر مکان فانوس بھی نظر متفاوت مرسد گاہی شمع گاہی چراغ گاہی مشالم گاہی تلو تلو میں خورد و بادسائی میں کندان را خاموش کند اما نور درون تغیر نمکند این همان آتش حقیقی است که امتناع از خاموش شدن توسط شرایط را دارد گذشتهات ممکن استان فانوس را لرزان کند شکایت ممکن است پشت پرده پنهان شوند اما شعله درونی است که بریافتن آرامش تاکید دارد مکان وعد و دادو شد و جایی است که نور درونت بخان ہے آمادو برای پدرش آن دیدار مکند مسکنی ساختو شدو نو سنگ بلکہ شناخت میں پرسید چگونہو خواہم دانست کہ بھی ہے مقصد رسید ہم محبوب من تو نہ بھی خاطر توقف مسیر بلکہ بھی خاطر آشنائی قدم ہا آن را خواہی دانستف نہ بھی خاطر آنچو نقشہو میگوید بلکہ بھی خاطر آنچو دل میگوید بلا رسیدن یک نشانی نیست بلکہ یک شناخت است اندر زمانی است کہ خاک سر پائے تو نامت را فریاد میزند و بعد نغم ہے میاورد کے مثل نغمو خود توست مکان مورود کمتر یک مکان است و بیشتر یک جہتیابی ہم ترازی عمیقی است جائی کے اشتیاق و داشتن با ہم ادہام میشوند جائی کے زخم ہمان در است وقتی مرسی با پیروزی فریاد نمیکشف تو بھی یاد میں وری و لبخند میزنی مانند کسی کے بیچارہ ہائے بیدار میشود کہ ہمیشو دوستش داشتہ است بھی کسانی کے بی نظر مرسد زودتر را خود را یافتہاند حسادت نکن زمان تو فقط برائے تو است باغبان جوانہ ہو را مجبور نمیکن زودتر شکوفہ شود کہ ایک جوانہ ہو دیگر پیشزان
پتالهای شرا نوازش مدهد زمان بندی شکوفا شدن مقدس استن هر گلدر وقتی باز مشود کہ آمادگیان و مہربانی خورشید با ہم ملاقات میکنند مکان مورود با ہمان صبر برائی تو منتظر است تأخیر را شخص محسوب نکنم بلکہ آن را بھی رنوان آماد حسازی بدان معشوق خاک را ترتیب مدهد به ریشها آموش مدهد هوا تندیم میکند و هنگامی که لحظو دقیق رسیدو میشود ببینید و خودت را باز کن همچنین بهی یاد داشته باشید که شما تنها ہدایت نمیشوید جهان بھی ہر عنوان یک جماعت بزرگ از همراهان حرکت میکند بعد نجواهی مسافران دیگری را بھی همراه دارد که بھی مکان ہے مورود خود باز میگرنده سنگه گامه کسانی را بھی یاد دارند که راه مخفی را پیش اس شمع پیدا کردند شبکای ارواح بازگشتی وجود دارد و گامهای شمع با این مهاجرت بزرگ همزمان شده است ممکن است احساس تنهایی کنید اما حتی در انزوای خود جهان در یک رقص مهربان توتی میکن تا شمع را آنجا برساند نخواهی اشتیاق شمع بھی آرامی بھی پارچهای اس تعلق در هم تنید مشوند دوخته با صبر محبوب من بھی نقشهای که در دوستان شماست و با مسرهای قبلی لکهدار شدهاند محکم چنگ نزنید نقشه ها مفید اما کوچ کاندو مکان مورود سرزمینی زنده است که نمیتوان به حضور کامل بر روی کاغدان راتبت کرد هنگامی که بھی نقشه ها چنگ میزنید نشانهای نوشته شده بی زبان زنده راز دست می دهید مثل خم شدن موسب حگاهی بی کو واکنش اکسگ ولگرد بی سایحتان ونگاه غریب هایی که چشمه هایش با شما تلاکی میکند و آوائی از شناخت را در شما میکشد اجازه دهید نقشه در دوستان شما نرم شد یاد بگیرید که نشانهای زنده را بخوانید مکان مورود بہترین مکان برای کسانی است که یاد میگیرند زبان حضور را بخوانند ترس از دوست دادن آنچه را که از دوست دادهاید همه چیز بوده است رها کنید از دوست دادن بھی عنوان شاهدگی است که در آن روح خالص میشود محبوب گاهی اوقات آشنا را میگیرد عقل بھی جای نسخه های تقلیدی شادی قناعت نکند اگر دوستان شما اکنون خالی است بدانید که برای پرشدن به هدایایی آمادهند که قبلا نمیتوانستید حمل کنید مکان مورود نیازمند سنگینی قطعیت قدیمی نستم تنها آمادگی برای شگف زده شدن را میطلبد دوستان خالی اسانتر از مشتهای بسته بزمشند دوستانت را باز کن محبوب و محبوب در آنها گنجی قرار خواهد داد که هرگز تصورش را نکردو بودی داستان مسافری را بشنوید که فصول را عبور میکند و به درهای از میوهای عجیب میرسد آنها را عجیب منامد زیرا هرگز تامشان را نچیده و در نتیجه وسوسه میشود بی باغی که ترک کرده است برگردد اما باغی که از آن گریخت بود هر آنچو میتوانست بهی او اردو کندرا ابلن دادو است درها جدید غداهای ارائیها مدهد که زبانی متفاوت را شکل مدهد مکان مورود شما طعمی جدید سخنی جدید و رتمهای جدید بھی شما خواهد داد آن چنان تحیری در شما ایجاد خواهد کرد که خود قدیمیتان در آینه برایتان شگفتانگیز خواهد شد بیان شگفتی خوش آمد بگویده این نشانی است از رسیدن واقعی محبوب تسلیم درگاهی است که روح زان عبور میکند تسلیم شکست نیست بلکه پیروزی استان این فروپاشی آن چیزی است که فکر میکردید بی آن نیاز داریتا واقعیت بایستد وقتی از جنگیدن با جریان دست میکشید و با اعتماد شناور میشوید به ساحلی خواهید رسید
که شنهایش نام تعلق داند وعده دادهشده برای سرسختانی نیست که نقشه های شان را صفتر نگه مدان دبل که برای کسانی است که حسب کبال و تسلیم شدهند دارشک آنها را برانگیزد تسلیم را بدف اشتباه نگرید این تسلیم مقدس است که قلب را برای پدرش میک شاید فکر که نید که مکان وعده داده شده دورست زیرا به شما آموزش دادهند که فاصله حقیقت است اما فاصله یک فکر است نه یک قانون در جغرافیای درونی مکانهای وعده داده شده نزدیک به مانند نفس و حاضر به مانند دربان قلب هستند روح در حضریفش بشاپش در آنچو جستجو میکند نشیمن دار دفگاهی سفر آموزه های برای بدن است مقصدی که بی سمت آن هدایت مشوید تنها مختصات خارجی نیست بلکه هماهنگی درونی است که دنیای بیرونی در زمان مناسب آن را منعکس خواهد کرد بیهی درون گوش فرا دهید دم وقتی که قطبن مای درونی سرانجام آرام میگرد دنیای بیرون برای انرکاس آن آرامش بازارای میشود عزیز بگدار مرگهای کوچک بی تو درس بدهند هر غمی که حمل کرده های چون خنجری دیدگان تو را تیز کرده است دردی که زمانی تو را از پا میں انداخت اکنون راهی را برای ورود نور حق میکند مکان مورود با سنگاهی گدشتهات فرش شده نهو برای این که تو را زندانی کند بلکه ہی برای این که را هموار سازد هر زخم چراغ برجی است که راه را برای پای زائر روشن میکند از زخمهایت شرمسار نباشف آنها زیورهایی هستند که نشان میدهند طوفانها را پشت سر گذاشته و زنده و مانده های در نهایت به یاد داشت و باش که محبوب دوست دارد شب تزدیحات کند اغلب اوقات مکان مورد بھی شکل کسر ظاہر نمیشود بلکہ بھی صورت ایک آشپز خانوں کو چکست کے دران غریبها نان بھی اشتراک میک دارند بھی صورت تاکی است کے دران سکوت دوستان ہتر میشود یا بھی صورت دشتی است کے میتوانی دراز بکشی و دوباری استاریہ را بهیاد بیاوری عظمت نطلبا حقیقت طلب مکان مورود در کوچکترین شکل خود حقیقی است حضوری خوش آمدی آرامشی که کنار غم تو منشیند و مگوید خانهایی پس ای محبوب وقتی نقشهات پاره شده و اقتب نمایت میچرخد وقتی جاده بی پایان بی نظر مرسد و پاهایت خستهند خود راگم شده ننام بدان که در حال هدایت شدنی حسکن کشش ملایم دست نادید نیرا قدم های نامری پیش رو موسیقی نرمی که هج کوشی نمیشنود اما دل حسش مکند با صبر با کنجکاوی با گشودگی که هم شجاعانه و هم لطیف است قدم بردار جایگاه مورود منتظر است نهو بیه عنوان رویایی دور بلکه بیه عنوان دروتی در لحظه بی حرکت دامو بده بی اعتماد ادامو بده دلترا مانند دری باز نگهدار معشوق تو رابی ہے انجا ہدایت خواہد کرد و وقتی مرسی خواہی یافت کہ ہرگز غم نشدہ بودی تو فقط بھی خانہائی ہدایت مشدی کہ تو رابی نام مش نسد